امروز جلسه سوم ترید با هوش مصنوعی هستش و قراره به یکی از بزرگترین بدبختی هاتون بپردازید. بدبختی هامون چی میشه؟ هیچی آقا. ما تا میخریم قیمت ها میریزه، تا میفروشیم قیمت ها میره بالا و اینجا هستش که یک حسرت، یک زجر همیشگی همراهته که میگی ای وای چرا اون بالا من نفروختم. یه سوزش خاصی داره، عجیبه، این سوزشش خیلی عجیبه. یا ای وای من چرا طلا رو تو این کف نخریدم، چرا نخریدم. بهش میگیم آقا جون پایان روند، یعنی من باید بتونم پایان روند رو تشخیص بدم. و حالا این داستانی هستش که برای خیلیا هر روز یا در طول زمانشون اتفاق افتاده. میزنه تو سر خود وای چرا فلان موقع من اینو نخریدم، داشت قیمت ها میرفت بالاها. همیشه دیر میرسی. ببین مشکل اینه که همیشه دیر میرسی به مارکت و به خاطر همینم معاملاتت اکثرا میره روی سه تا حالت. یک، حالت فوموی شدید یا ترس شدید از جا موندن. چه اتفاقی میفته؟ این ترس باعث میشه که تو فکر کنی که جا موندی، بعد میری تو اون قیمت‌های بالا میری خرید میکنی و بعد چه اتفاقی میفته؟ بعدش چی دیگه؟ بدبخت میشی دیگه. خیلی واضح و ساده. آیتم اولی که برات گفتم فومو، از دست دادن فرصت بودش. آیتم دوم کجا؟ تو اوردر باز داری ولی نمیدونی، کلافه میشی، دچار قفل تصمیم گیری میشی، نمیدونی ببندی. ببین انگار نشستی جلوی این کامپیوتر همینجوری داری نگاه میکنی ولی این دستت نمیره موسر رو بزنی. برای اینکه بخوای از پیچیدگی مارکت راحت بشی، برای اینکه بخوای از ترس فومو راحت بشی، برای اینکه بخوای از قفل ذهنی آزاد بشی، این جلسه مال توئه. نگاه کن ببین چی میگم. دیگه داستان دیر رسیدم و ای وای خاک توست دارم چرا تو اون گرونی من فروختم، چرا تو این ارزونی من نخریدم رو از بین ببر. بیایم بیرون از این پروسه. توی این موقع ها چه اتفاقی میفته؟ طرف فکر میکنه که اگه بره سراغ هوش مصنوعی و بهش یه جمله اینجوری پرام بنویسه ببین الان من طلا بخرم، الان طلا بفروشم، تموم میشه. اونجا هوش مصنوعی خیلی راحت میاد برمیگرده بهت میگه که خب حالا یا بخر یا بفروش. جواب الکی و سطحی و آبکی بهت میده که به دردت هم نمیخوره. بابا این دوره رو داریم شرکت میکنیم یاد بگیریم چجوری ازش خواسته هامون رو بخوایم. دقیقاً باید بهش بگیم، چارت رو واسش باید بندازی. ببین این مراحلی که انجام میدی، باید تصویر چارت رو در تایم فریم بالاتر، یعنی تایم فریم HTF یا های تایم فریم، بعد تایم فریم MTF میدل تایم فریم و در تایم فریم LTF یا لو تایم فریم بهش بدی. بهش بگی که این چارت من هستش. یه چارت ساده بهش بده، نه یه چارت پیچیده بهش بده. یه چارت ساده باید بهش بدی که روش کندل ها کاملا مشخص باشه، حجم معاملات هم مشخص باشه. حالا اینی که این تصویر رو از MQL گرفتی، سی تریدر گرفتی، تریدینگ ویو گرفتی یا نینجا ترید گرفتی، اصلا فرقی نمیکنه. تصویر درست رو بهش بده و اون بر اساس اون تصویر پرامپت درست باید بنویسی. با توجه به وضعیت اکنونی که من در مارکت هستم بررسی بکن آیا روند ایجاد شده در حال ادامه است، در حال ضعیف شدنه، یا روند مرده دیگه، اکسشن شده دیگه. آقا کدوم قسمت روند من هستم؟ وقتی که پرامپت درست بهش بدی جواب درست بهت میده. وقتی پرامپت درست بهش بدی ابزار درست بهت میده. خب پس اگر قراره که من پایان روند رو توسط هوش مصنوعی هوش مصنوعی بشناسم، باید پرامپت درست بدم. حالا پرامپتش از کجا بردم؟ پرامپت کاملش رو من تو کانال تلگرام برات گذاشتم که چه پرامپتی رو بنویسی که کارت رو راحت بکنه. باز تاکید میکنم ببین جلسه 0 رو برو نگاه کن اگه نگاه که ما اینجا جادو نمی‌کنیم. قراره از ابزار AI به عنوان یک مغز متفکر به گونه‌ای استفاده بکنیم که این بیاد بهترین خدمات رو به من بده. هنر کجاست؟ هنر پرامپت نویسی هست. پس پرامپتی که من بدونم آقا کی پایان روند شده رو باید بهم بده. حتما یا 3 تا تصویر از روی چارت که تعداد کندل های دقیق روش مشخص باشه. یعنی چند تا کندل؟ حداقل باید 60 تا کندل رو تصویر تو مشخص باشه. همه از تایم فریم بالاتر، متوسط و یا تایم فریم پایین. مثلا دیلی 4 ساعت و 1 ساعت میخوای بهش بدی. این میشه 3 تا تایم فریم که بدی. یا اینکه نه، شما باید فایل CVS دیتایی که داری رو براش ارسال بکنی. فایل CVS رو کجا برداریم؟ اون یه بحث دیگه است. اگر MQL داری کار میکنی، میری تو قسمت
هیستوری تو قسمت تولز، تو قسمت هیستوری میزنی، وارد یک فضایی میشی، برات باز میکنه. اونجا میتونی 15 دقیقه همه رو اکسپورت بکنی، یعنی خارج بکنی، ببری یه جایی ذخیره بکنی، اونو بدی به هوش مصنوعی برات بیاد این کار رو انجام بده. خب البته من این رو آخر ویدیو خیلی سریع بهت نشون میدم، ببین چون ممکنه بعداً بگی که من بلد نیستم. آخر ویدیو به صورت کامل چجوری فایل رو اکسپورت بکنیم یا چجوری از تریدینگ ویو فایل رو بگیریم بهت نشون، چون قراره که من از صفر کامل بهت بگم دیگه به چه صورت انجام. یا فایلی رو از تریدینگ ویو میگیری، فایل دیتا رو میگیری میدی به هوش مصنوعی، برات تبدیل میکنه به اینکه آیا روند کجا هسته، یا اینکه تصاویرش رو بهش میدی که این کارو انجام بده. به عنوان مثال من میام یک چت جدیدی رو باز میکنم، خیلی راحت این کارو انجام میخوام بهت یاد بدم، ببینی به چه صورت هستش. میام روی تصویر چارت هم اینا رو من ببندم، چون بچه‌ها این جلسه‌مون یه مقدار طولانی تره ولی باید تا آخر گوش کنید، چون یه کادوی ببین بس دارم. ببین قراره این ابزاره رو بهت بدم. ببین این ابزاره رو میبینی اینجا هستش، برای خودمون هم هستش. این دفعه دیگه بهت کد ابزار نمیدم، خود ابزار رو میدم. ببر بنداز تو تریدینگ ویو واسه خودت صفا کن. از 5 دقیقه تا دیلی بهت میگه که روند کجاست، آخرشی، اولشی، وسطشی، قویه، ضعیفه، چطوره، بدون هزینه هم بهتون کادو میدم. سری قبل که واسهتون کدو داده بودم رفتید گند زدید، یعنی نصف بیشتر نتونسته بودن یه کد جمنای نتونسته بودید ببرید باز بکنید، یه ساینینگ ساده بکنید اونو بندازیدشون تو. به خاطر همین من کارو ساده کردم، یعنی در حد اینکه هلو بپره تو گلو. کد کامل دارم تو پایین اسکریپت بهتون میدم، نوشته شده، شسته رفته شده، ببر بنداز رو تصویر قشنگ. ببین نگاه کن اینجا رو ببین، تو 5 دقیقه روندمون چی هستش، داون هستش، استرون، اینو بهتون میدم. اینا رو بعد ادامه با من بیایی، فقط ول نکن وسط ویدیو، ول نکن. آیدین کجای کار بودن؟ میخواستم چیزا نشون بده. چجوری تصویر رو بگیریم به چت جی پی تی بدیم که کارمون رو انجام ببین. یکی از ساده ترین کارهایی که ما میتونیم انجام بدیم اینه. ببین تصویری که میخوایم بدین شما، ببین این تصویر، بذار من این رو بردارم از اینجا، الان اینو خاموشش بکنم، نیاز به دیتایی ندارم. ببین من الان تو بیت کوین هستم، ببین بیت کوین هستم، صفحه‌شو بزرگ میکنم. من میام اینجا چیکار میکنم؟ یه دونه تصویر از تایم فریم 1 ساعتش میگیرم. ببین به این صورت وقتی میگم 60 تا کندل داخلش باشه، یعنی این 60 تا کندل داخلش هست. یه تصویر میگیرم، دانلود ایمیج، به همین سادگی. یه دونه 4 ساعته میندازم، بالا پایینش مشخص باشه فقط واسش. یه دونه تصویر میگیرم، یه دونه هم حالا مثلا دیلی ازش میگیرم، اینم دیلی تموم شد. یه دونه هم عکس از این میگیرم، دانلودش میکنم، میارم رو سیستمم. بعد میام رو چت جی پی تی، میخوام واسش پرامپتش رو بنویسم. پرامپت چی باید بنویسم؟ خب من میام ابتدا بهش نقشش رو کامل میدم. پرامپت رو بچه‌ها واسهتون ارسال میکنم، تو کانال تلگرام هستش. خب رفت واسه فکر کردم. خب یه قشنگ من متوجه شدم وضعیتم چی هست. تو 3 تا چارت به من میدی و من برای هر تصویر، هر تایم فریم باید این کارا رو انجام بدم به صورت کامل دیگه. خب حالا که اینجوری هستش، من میام به 3 تا تصویر رو میدم. ببین من ازش خواستم چی کار بکنه، دقیقاً بیادش کاری که من ازش خواستم رو انجام بده. چارچوب کارش رو مشخص کردم. نمیام بگم طلا چی میشه، نفت چی میشه. کجا بدونی چی میشه؟ بعد بهش بگی چی کار بکنه، بفرمایید. من 3 تا تصویر رو فقط واسش میفرستم. خیلی راحت و این کار سخت نمیخواد بکنه. ببین چقدر کمک حالمون هستی. الان یه گزارش میده، لذت ببره. ببین خدایی خودت میخواستی بشینی اینو در بیاری. ببین گزارش اینو کن. ساختار LH به LL کاملا مشخص، سقف‌های کاهشی وجود داره، هیچ گونه حالا بریک آف استراکچر دیده نمیشه. کندل های اخیر بدنه نسبتا بزرگ، ولوم، این نشانه های ضعف قابل توجه دیده نمیشه. هیچ واگرایی بصری در مومنت اونها نیست. قدرت روند دیلی، روند نزولی داره. بیت کوین الان ادامه دار بدون نشانه پایان. بایاس کلی بریش قوی هست، تایم فریم 4 ساعته رو داره بهمون میده. بایاس کلی ضعیف‌تر، بریش اما ضعیف‌تر، تایم فریم 1 ساعته. همه این توضیحات رو میگه نه رنج کامل نه برگشت کامل، جمع‌بندی نهایی تایم فریم دیلی 4 ساعت 1 ساعت. بایاس کلی و نهایی، قدرت قوی در HTF، ضعیف‌تر LT. احتمالاً سناریوی زیر رخ میده. ببین این تیکش مهمه. یک پولبک کوچیک به سمت 97 98 برای پر کردن فیر ولیو گپ یا تست سوپلای، سپس ادامه روند نزولی تو اهداف زیر. ببین اهداف 94 92 در دیلی حتی تا 89 کارم دیده. اینه.
پرامپت بهش میدی، عکسو میدی، جنازه رو تحویل میده، به این میگن. این میشه استفاده کردن از قدرت هوش مصنوعی. نه اینکه بنویسی طلا چی میشه، نفت چی میشه، بخرم، بفروشم. همینقدر که سوالات آبکیه، همینقدر هم به جواب آبکی میده. خب این شد از این. نه حالا من میخوام بیام بهش چیکار بکنم؟ دیتاشو بدم. برای که دیتاشو بگیری یه دونه اینجا دکمه رو میزنی، اکسپورت چارت دیتا رو میزنی که از اینجا چارتشو چیکار میکنه، اکسپورت میکنه، دیتاشو برمیداره میبری میذاری اون طرف. یه اکسپورت چارت دیتا میزنم روی دیلی، تایم فریمش یونیکس ایزو تایم میکنم، اکسپورت میکنه، میام رو 4 ساعته، دقیقاً باز همین کارو میکنم. ببین همون اونها هیچ فرقی نمیکنه. اکسپورت چارت دیتا ایزو تایم اکسپورتش میکنم و حالا میام چیکار میکنم؟ میبینم 1 ساعتشو واسش میذارم تو همین تعدادی که بوده. خیلی راحت اینجا میزنی، یعنی اکسپورت چارت دیتا رو میزنی، ایزو تایم میشه حتما بذار، اکسپورت کنیم قسمت رو، تمام شد. حالا بیا اینجا بهش اینو برمیگردم میگم ببین همون متن پرامپت هست، میگم اگر فارسی هم بنویس، ازش میپرسم اول بهش بگم که به دیتای فایل CSV بدم، میتونی انجام بدی یا نه؟ ببینیم جواب چی بهمون میده. فکر میکنه، میگه بله اتفاقا با CVS خیلی هم باحال‌ترین کارا انجام میدم و اینا. خب باشه اوکی، بنویس. ببین اصلا چی کار میکنه این پیشه؟ اصلا چی کار میکنه؟ GPT. آره GPT. بعد حالا این دفعه همون اد فوتو اینا رو بزن، این دفعه بهش بگی 3 تا رو بدی، او 3 تا فایل بهش بدی. اینجا بیجا گم نشو، کجا رفتی تو؟ این 3 تا فایل قبل عکس دادیم بهش، این دفعه فایل بهش بده. ببین چقدر راحت کردم کارتو، سریع، راحت، ریلکس. حالا میگی من قبلا بلدم، جرأتشو داشتی انجام بدی؟ به خدا اگه جرأتشو داشته باشی یه دونه فایل داده باشی به جی پی تی کار کرده باشه مثلا. خب رفت برای فایل هم فرستادیم. او ببین چی میخواد از من. میگه حالا خیلی باحاله، خیلی هم صمیمی شده. من میگه داوود عزیز، میگه میخوای تحلیل دقیقا مشابه همون تحلیل قبلیه باشه یا همه اینا رو بهت بدن؟ خب میگه 2 تا رو انتخاب کن، تحلیل کلاسیک، تحلیل پیشرفته. بریم تحلیل پیشرفته رو انتخاب بکنیم، گزینه 2. خب بعد از کلی گشتن و چرخ زدن نتیجه رو آورد بهمون 3 دقیقه و 54 ثانیه. ببینید بچه طول کشید تا اینکه بتونه این جواب بده. میگه انتخاب خوبی گزینه 2 رو زد. حالا ببین چی کار داره میکنه. دقیقاً داره میاد مشخص میکنه رگرسیون رسم کرده، چی کار کرده. حالا ببین من فرض میگه حالا پول هوشمند چه اتفاق، فاز مارکتش چی هستش، ترند در دیلی چه، امتیاز استحکام روندش چی هستش تو 4 ساعته. ببین این کار رو انجام داده ها. این نیومده به تو فقط یک کلمه بگه بخر بفروش، رفته تحلیل کرده، تحقیق کرده بر اساس 3 تا سبک حرفه‌ای و در نهایت نتیجه اجرایی. میگه بایاس نهایی 3 تایم فریم. میگه تو تایم فریم دیلی تو به شدت نزولی هستی، با استحکام متوسط بریش هستی و تو تایم فریم پایین 1 ساعت هم میگه LTA با بریش هستش، قوی در فاز اصلاح استراحت هستش. دوام روند نزولی هنوز نشان پایان قطعی ندارد. خستگی تو 4 ساعته دیده میشه، ولی تا زمانی که بایاس دیلیمون چیزی که اینجا داره میگه صعودی نده، ما هنوز تو نزولی هستیم. خب تو فکر کن همچین چیزی رو بدونی. الان امروز دلار تو مملکت ما یه قیمتی رو داره میره بالا. کی خسته میشه؟ کی برمیگرده؟ دلار، سکه، طلا، بیت کوین، فرض کن تو اینو بدونی، این امکانه رو با هوش مصنوعی داشته باشی. اون موقع میدونی که کی موقع خروجه. اگه تو کپ خریده باشی یا اگه تو وسط خریده، میدونی که دیگه بیشتر از این نباید طمع بکنی دیگه. بای بای میکنی اونجا، میفروشی، میای بیرون. یا این که نمیخوای بخری، موقع خرید هستی منتظری موقعیت خرید بهت بده، وای میسی تا این بیادش یه جایی که این برگرده بهت بگه ببین این رونده خسته شد،
این رونده تو فاز اکسپنشن هستش، داره اون پایین جمع میکنه میخواد بره بالا. میای اینو میفهمی، این به تو این کمک میکنه. حالا واسه اینکه اینو متوجه بشی شما، من یک ابزارم بهت گفتم نوشتم براتون دیگه، خیلی ساده است. من لینک ابزاری که بهتون میدم رو روش فقط کلیک میکنید، ببین به همین سادگی. اگر اینو بلد نیستی دیگه ببین برو یه خورده یاد بگیر بیا. اگه اینو نمیتونی انجام بدی بچه‌های ضبط من میخوند. خدای اگر یه دونه این ابزار لینک برات بدم، ابزار تخصصی شده، یه لینک رو میزنی فقط اد تو چارت میکنی، همین میزنه آقا اینو به چارت هم وقتی اضافه میکنی یه همچین چیزی واسط میاد. حالا این چیکار میکنه؟ فرض کن من یه معامله‌گرم که تو تایم فریم 1 دقیقه میخوام معامله بکنم، باید بدونم تو 5 دقیقه و 15 دقیقه 1 ساعت 4 ساعت دیلی چی هستش. یعنی که من میخوام 15 دقیقه اصلا برم و 5 دقیقه میخوام معامله بکنم، یه خود فرکانس معاملاتی رو میارم پایین‌تر. میگه آقا توی وضعیت فعلی همه اینایی که هستش یه توضیح داره. میگه اگه تایپش رو میخوای ببینی که داون ترند یا آپ ترند هست، من اینجا واسط نوشتم، تو این جدول نوشتم. تایم فریم کارنت دارم 5 دقیقه 15 1 ساعت 4 ساعت دیلی، همه اینها رو هم بهمون داره میدهد. میگه قدرتش استرانگ، ویک یا پایانش هستش. اینا هم بهت میگه، امتیاز هم بهت میده. هر کدوم از اینا امتیازشون زیر 50 بیاد یعنی اینکه دیگه دست نگه دار. خب منی که الان میدونم تمام تایم فریما داره به من نزول میده. خوب دقت کن، همین الان روی بیت کوین هستی تمام تایم فریما داره به من نزول میده و همشون هم میگن سل هستش. خب من میرم سل میکنم دیگه. همین میگه همشون با هم دیگه میگن آقا سل کن. خب من میرم سل میگیرم. وقتی سل رو گرفتم ببینم که این تایم فریما ضعف نشون دادن، ویک شدن، چیکار میکنم؟ ریسک فری میکنم و میام رو تی پی 1 هم استاپا رو میبرم میذارم رو تی پی 1. میبینم خیلی ضعیف شدش، ریسک فری رو میارم میذارم رو تی پی 1، استاپا رو میبرم میذارم کجا؟ ریسک فری رو میبرم میذارم رو تی پی 2. خالی میکنم، مارکتمو خالی میکنم، سودامو به همین راحتی. هم روند میده، هم قدرت رونده میده، هم میتونم باش مدیریت بکنم. استاپ لاس رو کجا بذارم؟ جلسه قبل بهت یاد دادم دیگه، اصلا ابزار دادم بهتون، گفتم این استاپ لاس فایندر میره پیدا میکنه بهت میده، هم جی پی تی شو دادم هم خودشو بهتون دادم. این میشه راه حل استفاده کردن از هوش مصنوعی در جهت اهداف معامله گریمون. گرفت این قضیه چقدر خوب بود، چقدر جلسه خوب بود. حالا اگر خوب بود واسط میخوام 2 تا کار انجام بدی. یک، حتما سابسکرایب میکنی و حتما اگر خوب بود برات و لذت بردی و یاد گرفتی، هم این کد رو و همین آموزش رو برای دوستات ارسال میکنی. هدف من این هستش که بتونیم این دانش رو گسترش بدیم. این چیزی نیستش که برداری مچاله بکنی بذاری تو جیبتا. این باید گسترش بدیم. من گسترش میدم، تو هم به من کمک میکنی که این گسترش رو با هم دیگه انجام بدیم. هم ابزار دادم بهت که لینکش هستش، لینک ابزار رو براتون میگم که اعلام میکنم که بفرستید لینک ابزار رو بگیرید، هم که خود ویدیو رو بشین نگاه بکنید. و اینم راه رهایی از حسرت از دست دادن فرصت معاملاتی که سوزش خیلی بدی داره، با آب ریختن هم جاش خوب نمیشه. شاد و پیروز و سربلند باشید. اینم جلسه‌مون بود که برگزار کردیم.